دیگه حالا خلاصه باز دوباره از آره اینجا این که میگم احتمالا جاهای دیگه، ولی مثلا من تو اون 2 هفته ای که بودم، روز اول فرستادنم یه اتاق که حالا هنوز اون دوستانی که به من محبت داشتن باشون هم اتاق نشده بودم، بعد بهم گفتن که اینجا اینجوریه که شما مثلا نفری هر کدوم مثلا تو 10 روز یه روز بهت میفته که کارهای اتاقو بکنی، اگرم نخوای بکنی باید 3 پاکت سیگار بدی به یکی که میخواد این کارا رو انجام بده. گفتیم که باشه. بعد ولی رفتم یه اتاق دیگه که خب خیلی مثلا آدمای خیلی نازنینی بودن، اونا شهردار داشتن، یعنی یه نفر مثلا غذا رو می آورد سفره رو میچیدش و پهن میکرد و بعد آخرش هم جمع میکرد و میبرد ظرفا رو میشست و چای میورد و فلان اینا، یعنی کارهای اینجوری هم انجام نمیشدش. ولی حالا چیزی که میخوام بهت بگم، وقتی اینا رو میگیم این ذهنیت پیش میاد که بابا پس کویت بوده دیگه، پس میگن هتل وین. نه اینجوری نیست، کافیه همه ماهایی که توی نیم ساعت حتما یه بار به صفحه موبایلمون سر میزنیم و یه چکی میکنیم اینستاگرام میریم و اینها، بهت بگن که خب موبایل تو ازت میگیریم، بعد میبینی چقدر، بعد آزادی تردد تو ازت میگیریم، بعد میبینی خب چقدر وضعیت فرق میکنه. تمام نکته ای که اونجا داره برای من حداقل داشت، تفاوتی بود که احساس میکردم بین آدمهایی وجود داره که جرمی مرتکب نشدن، صرفا دنبال یک حقی هم و اون حق فردی نیست، اون حق جمعیه. خب اگه یاد باشه اول گفتگومون یه جایی که شما داشتی در مورد این میگفتی که مثلا گفتم بهت که دلم میخواد در مورد این با هم صحبت کنیم که خب حالا شما از دل یه خانواده سنتی اومدی، کلی هزینه ها رو متحمل شدی مثلا و به خاطر اینکه به یه اتفاق کلی تر برسی، بعد گفتم بهش بر میگردیم. به این خاطر بودش که وقتی در مورد 209 گفتی یا در مورد خود زندان عمومی گفتی، احساس کردم که عین تمام آدم ها، عین من، عین هر کسی که این تجربه رو داره، خب یه جاهایی خیلی ترس بهت غالب می شده، یه جاهایی احتمالا به شدت دلتنگ می شدی، حتما هممون یه جایی احساس پشیمونی می کنیم خب نسبت به هر چیزی، ناامید می شیم. اما چی خیلی پاتو محکم می کرد که هیچ جایی عقب نکشی؟ یعنی فکر کنم تا لحظه ای که مهاجرت کردی هم همچنان هر جایی میتونستی هر فعالیتی رو انجام میدادی دیگه. فاصله بیرون اومدن از زندان با مهاجرت چقدر بود؟ آخرین باری که از زندان اومدی بیرون؟ تا زمانی بود که حکمو بدن دیگه، حکمو که دادم دیگه آه، اون یعنی موقع. خیلی کوتاه، یعنی زمان زیادی نبودش. میگم چی خیلی مصممت میکرد که انقدر هزینه بدی؟ دارم فکر میکنم جوابش رو چجوری بگم که همه زمان زندگی ما در بر بگیره، چون خیلی اوقات نظرم عوض شده، خیلی بالا پایین داشتم، خیلی اوقات فکر کردم که دارم راه درست رو میرم یا راه غلطی رو میرم، دارم برای خودم و برای اعتقاداتم تلاش میکنم یا نه برای یه جامعه دارم تلاش میکنم که اگه تو چیزی اتفاق نمیفته یا درک نمیکنه که من چقدر دارم از همه چیزم میگذرم باید ازش طلبکار باشم. یعنی تو تمام مراحل زندگی وقتی داری زندگی جمعی رو مدل لایف استایل ماها رو دارید تجربه میکنی، هی باید برگردی به خودت ببینی که برای چی داری چه چیزی رو داری فنا میکنی، اصلا اسمش رو میتونی بذاری فدا کردن یا نه. مثلا من همیشه بحث داشتم بر سر این که ما آیا از عبارت هزینه فایده باید در فعالیت سیاسی استفاده بکنیم یا نکنیم. من به شدت مخالفم از استفاده از این کلمه، به خاطر اینکه من اگه بخوام الان همین الان که تازه 39 سالم شده برگردم ببینم فایدهش چی بوده این هزینه ای که دادن، واقعا فقط میتونم بگم که خودم پیش خودم وجدانم راحته که حتما با هزار تا کار دیگه میتونستم بگم وجدانم راحته، ولی هزینه ای که دادن اینه که از اولی شروع بکنم، اینکه یک دختری که محبت پدری رو از خودش دریغ بکنه، در صورتی که اگر یک کم سر به راه باشه و رام باشه میتونه یک محبت پدری رو داشته باشه که بقیه خواهر برادرش هم دارن تجربه میکنن، تا همین امروز که من وطنم رو رها کردم، وطنی که عاشقشم و لحظه ای نیستش که دلم تنگ نشه براش، چون شانس اینو داشتم که خیلی ایران رو گشتم. هرچی بیشتر مشروبات رو دیده باشی بیشتر دلت تنگ میشه و من خیلی ایران رو گشتم، نه همیشه هم از سر سفر نبوده، از سر همه ورکشاپ و برنامه هایی که تو شهرهای مختلف میرفتیم. به خاطر همین وقتی میخوام به این جواب بدم باید فکر کنم که واسه کدوم دوره میخوام جواب بدم. اگه بخوام از چیزی رو یک برایند کلی ازش بگیرم،
برای من اینه که یه جایی احساس کردم یه ارزش هایی برام تعریف شده و میخوام بر اساس اون ارزش ها زندگی کنم و مهمترینش استقلال بود برام. من از جایی که نسبت به تفکری که غالب بود بهم آزاد شدم، تصورم اینه که یک پنجره مقابلم باز شد و من یک دنیای دیگه رو دیدم و این کنجکاوی منو کشید به اون دنیای دیگه. آره، وقتی یه پنجره باز میشه مقابله، من احساس میکنم دیگه راه برگشتی نداری. یعنی من انگار دیگه راه برگشتی نداشتم. خیلی جاها الان که نگاه میکنم باید خیلی جاها برمیگشتم. کجا این پنجره باز شد؟ اینکه با خانواده مثلا حالا یه مقدار سختگیری یا داشتن، چون برای خیلی از ما تو این فشارها هستش که هیچ وقت پنجره باز نمیشه، اتفاقا مطیع‌تر میشیم، اتفاقا بیشتر احساس میکنیم که باید برای اینکه مورد تایید قرار بگیریم حرف سیستم حاکم رو بیشتر گوش کنیم. یعنی میگم از کجا به این نتیجه رسیدی که نه، من راهم علاجم در مقاومت و مخالفته؟ کنجکاوی، یعنی من از اولم که اینطور نبودم. من مثلا وقتی که 8-9 سالم بود که یه بخش از 9 سالگی تا 12-13 سالگی یه بخش اعظم سال رو روزه بودیم و همه اون مناسک داشت برقرار می شد. ولی کنجکاوی به نظرم مسیری بود که من طی کردم. حالا خلاصش رو بخوام بگم، میگم چون اینا تو کتاب مفصل در موردش دوزه، خلاصش رو بخوام بگم اینجوریه که بابا من فکر میکرد داره کتاب به من میده بخونم و من همون چیزی که تو اون کتاب رو فقط میخونم، ولی کتاب دقیقا مثل اون کلیده است، مثل اون در است. من تمام کتابای مطهری رو خوندم، کتابایی که واسه بچه 11 12 ساله کتاب راحتی هم محسوب نمیشه، ولی من اونا رو خوندم. بعد از خود مطهری کتابی که مجموع سخنرانیاش هستش و انتقاد میکنه به شریعتی، با شریعتی آشنا شدم که انتقاد میکنه به نوع نگاه اون به اصلاح و کنجکاو شدم ببینم شریعتی چی میگه. خب شریعتی بود توی کتابخونه مدرسه بود، من مدرسه در واقع خیلی محدودی میرفتم، مدرسه میرفتم که فقط واسه خانواده های به همین تیپ و همین شکل بود، ولی شریعتی بود توی کتاب خونه اونجا. با شریعتی آشنا شدم، بعد کتاب شریعتی رو اولین باری که آوردم تو خونه، از کتاب خونه آوردم، بابام به شدت عصبانی شد که اصلا این برای چی کتاب اینو داری میاری، ملحد فلان اینا. و من دیگه کتاب هیچ وقت از کتاب خونه نگرفتم بیارم خونه و همون تو کتاب خونه مدرسه میخوندم. ولی خب شریعتی یکی از مهمترین انتقاداتش در مورد مارکس مطرح میکنه و شروع کرده بود انتقاد کردن در مورد دیالکتیک و من اولین بار با دیالکتیک آشنا شدم و با اینکه چطور شبها به مذهب انتقاد دارن. و از اونجا کتابهایی که در حد همون کتابخونه هایی بود که تو اون کتابخونه پیدا میشد با و وقتی که انتقاد و بعد دوباره برگشتم مطهری و دیدم اینا همه دارن نقد میکنن نویسنده های چپگرا رو که چرا دارید مذهب رو میزنید. بعد انتقادی که به مذهب وجود داشت انتقادی بود که من برای من قابل فهم تر بود تا توجیهی که شریعتی و مطهری در مقابل مذهب انجام میدادن. یعنی در واقع توی این مواجهه، این کتابی که نوشته شده بود برای اینکه هم مطهری هم شریعتی این رو نوشته بودن برای اینکه جواب بدن و از اون حالت تعلیق کسی رو که مونده بین اینکه مذهب باشه یا نباشه بکشن سمت اینکه مذهب باشه، جواب ها اینقدر به نظر من عجیب غریب و غیر قابل قبول بود که منو کاملا با اون بر سوق داد. و خب این تنش رو توی رابطه من و پدرم خیلی زیاد کرد، چون مرتب اون سوال ها مطرح می شد، جواب هایی که مطهری و شریعتی می دادن بهشون انتقاد داشتم و حالا نویسنده های دیگه رو که بعدا معرفی می کرد که بخونم. و من می دیدم که چیزی که وجود داشت توی اون کتاب ها این بود که هیچ عقلانیتی برای تو قائل نمی شد. به تو میگفتش که همینی که هست و تو اگه این کارو نکنی جهنم، ولی هیچ استدلالی نمی آورد برات، هیچ منطقی برات نمی آورد. و اصلا مثلا برای هم من با منطق آشنا شدم و رفتم ریاضی خوندم. خب تنش باز رفت توی سطح دیگه ای به خاطر اینکه پدر من خیلی مخالف بود که من برم ریاضی بخونم. میگفت ریاضی یه رشته مردانه است، تو خانواده ما قبل از من کسی دانشگاه نرفته بود، یعنی خواهرام درس نخونده بودن به اون شکل و اول نفر من بودم که
داشتم میرفتم دبیرستان و حالا میخواستم ریاضی هم بخونم چون ریاضیم خیلی خوب بود. میگفتم یه چیزی که یه منطقی میتونه پشتش داشته باشه. خیلی درگیری زیاد شد دیگه چون دیگه آره. مخالفت ها و توی این تقلا کردن ها همراهی هم داشتید، مثلا تو مدرسه دوستی که حالا همطیف باشید و اونم به نوعی داره موازی با شما تو خونشون مخالفت میکنه، یا نه یه ارتش تمام تک نفره بودی؟ نه متاسفانه کسی رو نداشتم، ولی فقط یه نفر بود توی اون مدرسه ای که بودیم که مدرسه شاهد بود. اون توی اون مدرسه تنها آدم، اولین آدمی بود که من دوست پسر دارم و اون اینجوری داشت در واقع اون مخالفت میکرد. میدونستم که با خانوادهش مخالفه، اونم مشکل داشت با اینکه باباش آخونده، اونم مثلا درگیر بودن با هم، با خانوادهش درگیر بود، ولی درگیریمون جنسش فرق میکرد. اون میخواست مثلا چادر سرش نکنه، لباسش بازتر باشه، بعد مثلا دوست پسر داشته باشه، ولی من هنوز بحثم تئوریک و ایدئولوژیک بود. من مثلا دعوام کردم سر اینکه اصلا پس مذهب اصلا چرا باید وجود داشته باشه. و مسئله زن در اسلام خیلی برای من تبدیل به بحران شد اصلا. و من یادم می که 15 سالم بود، سعی می کردم خواهرام و مثلا مامانم رو خیلی سعی می کردم در مورد این صحبت بکنم و هر چی توضیح می دادم که اینجوریه زن، اینه نصف اینجوریه اینجوریه، و واقعا هیچ دستاوردی نداشتم. یعنی به نظر می اومد که انگار من دارم یه حرف غیر منطقی می زنم و طبیعتش همین بوده که همینجوری باشه قوانین. نه متاسفانه آره خیلی همراهی. تنها. یه ذرم از حس این روزات، چون حالا اول گپمونو با زندان شروع کردیم، دلم میخواد خب ببین، مثلا تو همین چند وقت اخیر خبر میشنویم که بعد از مثلا در اعتراض به حکم بخشان و شریفه یه اعتصاب داشتن، بعد دوباره بعد اعدام رضا رسایی بنده زنان زندان اوین یه اعتصاب داشتن، الان تلفن بعضیاشون، بعضی برای 1 ماه، بعضی برای 2 ماه و بعضی برای 3 ماه حکم دادن که هر گونه ممنوعیت. البته یه چیزی در رزومه شما خوندم که یه ممنوعیت ملاقات کابینی داشتی برای 8 ماه، یه زمان خیلی زیادی بود. آره مثلا برای 3 ماه کلن خب کامل ارتباطات قطع بشه فلان. وقتی اینا رو میشنوی چه اتفاقی؟ یعنی خب قسمت غمش رو میفهمم، ولی امیدواری تو شه، ناامیدی تو شه، حرص، بغض، غمه، یه ذره در مورد اینا بگو، چون من بعد از زندان گوشم به اخبار زندان بسیار تیزتر شده. یعنی به محض اینکه یه خبری میگه در اوین یه چیزی، اصلا از جا بلند میشم، همه چیز باسم انگار اکستریم شده در مورد زندان. یه خورده در مورد این بگو که چجوریه؟ ببین اون لحظه اون بعد برای اینکه رفت پیدا میکنه باز به این موضوع در مورد اون نداشتن تماس تلفنی، چون اون موقع تقریبا تو 3 سال پیش به طور کلی تماس تلفنی بند زنان ممنوع بود دیگه. بعد دیگه به خاطر اعتراضایی که کردن بچه ها یه تماس محدودی رو گذاشتن حالا کردن دیگه پنجشنبه همجوری جمعه هم تماسن. که ندارن. بله پنجشنبه جمعه ها قطع تلفن ندارن، ولی بقیه روزا یه ساعتی هستش که میتونن با یه شماره های محدودی، یعنی یه سری شماره رو اونجا رجیستر کردن بچه ها که میتونن بین اون مثلا 3 تا تلفن فقط به اون 3 تا تلفن زنگ بزنن. ولی خب اون سال اولی که من تو بند عمومی بودم خب اینجوری نبود دیگه، مثلا الان قرچک یه محدودیت نیست. بعد که اومدیم متادون و اون سوله دیگه تلفن نبود، اصلا خط تلفنی وجود نداشت، و اگر که کسی مثلا این مشکل خیلی جدی براش پیش می اومد یا مثلا میگفتن که مثلا یکی از بچه‌ها بود تو ملاقات بچهش با گریه ازش جدا شده بود و این وقتی برگشته بود حالش خیلی بد بود، انقدر ما اصرار کردیم که این خیلی نگران بچهش و فلان، اینو بعد پا میشد میره از اونجا میبردنش دفتر دادستانی که همون پشته در واقع این تو هم محدوده اوینه دیگه، ولی یعنی بعد چادر چاقچور میگم میرفت تا اونجا که یه دونه تلفن بزنه که از این دلاشوبه این که بچه‌ش اینجوری از تو بغلش کشیدن بیچاره، میگه من دیگه اصلا ملاقات حضوری نمیخوام، چون هر وقت ملاقات حضوری داشتیم بچه رو به سختی ازش جدا میکردن، واقعا ترجیح میداد ملاقات حضوری نداشته باشه. ولی میخوام بگم که یعنی
دوره های مختلفی رو زندان تجربه میکنه. و اینجا میخوام برگردم به اون چیزی که اینجا نوشته بودم که حتما بگم، اونم تفاوت دوره های زندانه و تجربه های زندانه. مثلا یک کسی هستش که یک هفته در یکی از شهرستان ها توسط نیروی انتظامی یا بسیج اون منطقه بازداشت شد، به شدت مورد سرکوب قرار گرفته، به شدت کتک خورده، آزار وحشتناک بهش دادن. خب این وقتی میاد مواجه میشه با اینکه فلان زندانی سال سوم چهارم زندانشه و مثلا یه چیزی نوشته، میگه چطور پس خودکار کاغذ من نداشتم، چرا اون داره، چطور نشسته یه چیزی هم ترجمه کرده از تو زندان داده بیرون. ببین یه کارهای شبیه اینی که تو الان داری میکنی به نظر من مهمترین و بزرگترین دستاوردش میتونه این باشه که آدمها رو از توی اون حبابه در بیاره و بگه که بابا زندان ما هم همین جوری بودیم، ما هم 3-4 ماهی که 209 بودیم نه کاغذ داشتیم نه خودکار داشتیم نه حلقه. یه حلقه چیه؟ تو 200 دو الف و 209 ساعت حلقه گوشواره سوتیان نمیدونم شورت، تو همه چیز تو ازت میگیرن. و اگر که این آدمی یه وحش شرایط وحشتناکی با کتک خوردن و توی بازداشت یک هفته ای داشته، بقیه آدمایی هم که میبینید جور شناخته دیگه. شده هستن جور دیگه ای داشتن، 3 ماه 4 ماه 6 ماه توی بازداشتگاه های امنیتی و هم و اجازه تلفن نداری، اجازه فلان نداری. ولی مثلا من خیلی اوقات میبینم توی طرف میگه آره این چه جور زندانیه که فلان نامرم میتونه بنویسه، ما که زندان بودیم، من یه هفته زندان بودم آبم بهم ندادن بخورم. خب یه هفته زندان رو میتونن آب ندن تو بخوری دیگه، خیلی های دیگه این اتفاق واسهشون میفته. ولی اگه میرفتی بند عمومی احتمالا شد یه ذره شرایط تغییر میکرد یه جور دیگه این میشد. یعنی خیلی متفاوته. الان که من دارم روی به خاطر اینکه زندان های زنان هم توی کشور خیلی در واقع وسیع تر شده، بچه ها رو بردن لاکان، ما دقیق تر داریم میفهمیم که تو لاکان چه اتفاقی افتاده، قرچک یه سری ها رو دارن میبرن نگه میدارن، مریم رو بردن سمنان تبعید کردن که قبلا هیچ وقت تبعیدگاهی نبود که زنی رو فرستاده باشن بهش، اوین هست، نمیدونم سپیدار هست. میبینی که چقدر متفاوته حبس کشیدن و چقدر امکاناتی که داری متفاوته. مثلا توی زندان وحشتناکی توی یه شهرستانی یکی از بچه من میگفتش که هفته یه روز میگن غذا سفارش بدید هرچی بخواید از بیرون براتون بیاره، نه آب تمیز دارن، نه حموم درست حسابی دارن، نه اجازه اینو دارن که درخواست مرخصی بدن. احتمالا رئیس زندان حال کرده که مثلا ناهار جمعه رو هر کی خواست سفارش بده با هزینه خودشون، با هزینه خود زندانی. ولی به هر حال زندانی میتونه 40 کباب بخوره. شما خوردی تون 2 هفته که تو بند عمومی بودی؟ نخوردی دیگه، هیچی ببین هم داشت امکانات که نداشته. خیلی حرف درسته و اصلا من از یه زاویه دیگه میگم هیچ اتفاقا توی مسلک زندانی سیاسی اینه که جوری که جمهوری اسلامی نخواد مصادره به مطلوب بکنه هیچ وقت نمیخواد بولد کنه که خیلی به ما سخت گذشت. خب یعنی از اون طرف باید حواسمون باشه که جمهوری اسلامی ببین فلانی هم که زندانی سیاسیه داره میگه زندانای ایران راحته، خب یعنی ما مثلا حقوق بشر رعایت میکنیم. خب جوری که اونا مصادره به مطلوب نکنن، من میگم اگر به کسی سخت هم میگذره زندانی سیاسی میدونه که برای چی اومده اینجا، میدونه که تو زندان بخوام بهترین امکانات هم به تو بدن، هیچ وقت قابل مقایسه با تختی که تو خونت روش میخوابی، حمومی که تو اینی خونت که داری. تو کوچه توش بخوابی، من اینجوری واقعا خب میگم. این که نیست. خب پس برای همین قاعدتا دنبال المپیک بدبختی، اینکه کی بدبختره که قطعا نیستیم. کسی که دقیقا این فرایند رو تحمل میکنه و قبول میکنه که آقا اصلا در بند 4 زندان اوین که به تعبیر میگن که آقا این بند لاکچریاست، تو بند 4 اونجا به خاطر یک حقی 1000 تا محرومیت رو تحمل کنه، به نظرم اصلا میزان شرافت، میزان انسانیت، میزان رسیدن به این نکته که خوشبختی یک بحث جمعیه تو وجودش بسیار پررنگه. و این اتفاقی که میتونه به نظر من، حالا نمیخوام چیز بدم،
سخنرانی باشه. کنم، ولی به نظر من میتونه نجات بخش باشه این نوع تفکر. این که از شما هم میپرسم در مورد اینکه چی شد از همون بچگی به فکر این بودی مخالفت کنی، چون این تفکر خیلی وقتا نجات میده، اینکه من نمیخوام زیر بار ببین ظلم. سجاد، من یه چیزی رو بهت بگم، حالا امیدوارم این تا حدی روشن کرده باشه که بله واقعا این بحث در مورد زندان، آدم ها تو شرایط مختلف، شهرهای مختلف، سالهای مختلف زندان، اینا همه با هم دیگه متفاوته. در مورد بله همه چیز اصلا همینطوریه، یعنی اینو باید توجه کرد. من در مورد اینکه اصلا چجوری داشتیم حرف زدی اومد تو ذهنم. ببین سجاد، من تا توی دانشگاه بودم و اینا اصلا فکر نمی کردم که اینکه من بابام آخونده و تو اون خانواده بزرگ شدم الان اینجوری هم چیز عجیبیه. فکر نمی کردی عجیبه؟ نه نه، آخه من ندیده اومدم، بودی کس دیگه ای رو که مثلا خواهرات هیچ کدوم اینجوری نبودن که، چرا فکر نمی کردی نه عجیبه؟ رفتارتو ببین، متفاوت با اون. آره ولی فکر میکردم خب منم شبیه یه سری آدم های دیگه هم. یعنی فکر نمیکردم که من دارم یه کاری رو میکنم که میتونه انقلابی رو متفاوت رقم باشه. میزنم و تحولیه و آره اولین باری که من فهمیدم که من توی یه موقعیتی هم که میتونم از این موقعیتم استفاده کنم و استفاده نکردم تا الان زمانی بود که هیچ وقت دارم تو دانشکده ادبیات دانشگاه علامه حکم تعلیقمون رو داده بودن به همون. یکی از بچه ها فهمیده بود که بابای من آخونده، برگشت من گفتش که مهدی برو با بابات صحبت کن، بگو یه کاری بکنه برگردی دانشگاه، اگه تونست شاید باسه ما هم یه کاری کرد و فلان و اینا. فوق لیسانس نه نه نه، لیسانس 85، 21 سالمه. بعد من فکر کردم که یعنی چی مثلا من برم به بابام بگم بابام بیاد ببینه، که من اصلا بابام که اصلا حرف نمیزنم. اون موقع اصلا یه سال بود بعد یه سال من تو خونه دیدی که قهر میکنه بابا دیگه صد رو برم دیگر نگاه میکنه. تو این مایه های کسی که منتقل میکنه پیام هم رو به هم دیگه مامانمه، و دیگه یک سالی که بود که چادر سرم نمی کردم، که اصلا دیگه خیلی همه چی وحشتناک شده بود و این چی از من گرفته بود، اصلا یه ماشین بر من گرفت بود، ماشین ازم گرفت بود، جیبی مو قرق کرد فلان و اینا. بعد ببین باز هم به نظر من میومد که خب من دارم یه کاری رو خودم انتخاب میکنم انجام بدم، اونم لجش میگیره یه کارهای دیگه رو میکنه. ولی تو ذهنت فضا خیلی بزرگ نبود که من دارم کار مهمی دارم سقف میشکافم و طرحی نو در میاندازم. اصلا و زمان که گذشت فهمیدم که چقدر داشتم خلاف جهت آپشنا میکردم. و الان وقتی که به من حمله میشه سر این قضیه، برمیگردم به این که مهدی خیلی زیادی خلاف جهت آپشنا کردی. آدما نمیتونن باور کنن، آدما نمیتونن بپذیرن، چون خونه ما پر میشد، آدم میومد و میرفت، یکی میومد میگفت سربازی بچه منو درست کن، یکی میگفت وام فلانو درست کن، یکی میگفتش که فلان دانشگاه رو فلان جا بیفته شغل فلان. خب پس یعنی همه این کارا رو من و شوهرم هم میتونستیم بکنیم، پس یعنی کار عجیبی بوده. و من اینو واقعا بعد مهاجرت فهمیدم. باور میکنی؟ بعد از مهاجرت من سه چهار ساله نه نه من سه چهار ساله من بعد اینکه بهم حمله شد فهمیدم. چون قبلش آدم های نزدیک بهم وقتی میفهمیدن مثلا گفتم که اصلا دمت گرم و آدم اینجوری فلان و اینا، منم میذاشتم رو حساب اینکه مثلا دوستم دارن دارن به این لطف میکنن چیز دیگه، اوکی دیگه لطف رو آدم. بعد واقعا سر حمله ها برای من سوال شد و با خیلی ها در موردش حرف زدم و آدم ها به این گفتن که تو چطور میتونی، چطور آدم ها باور کنن وقتی ما تو جامعه از این همه امکانات و توانایی ها گذشتی، چون ما داریم تو جامعه زندگی میکنیم که آدما میخوان برن مصاحبه کاری بدن، از دو روز قبل صورتشون رو نمیزنن، یقهشون رو میبندن. ما داریم تو جامعه زندگی میکنیم که طرف برای اینکه توی مصاحبه پذیرفته بشه مقنعش رو میکشه تا اینجا، یا اگه لازم باشه دور دیگه هم حجاب میکنه، تلاش میکنه برای اینکه یه امکاناتی رو به دست بیاره، در صورتی که من داشتم همه اینها رو داشتم و فقط کافی بود حفظش بکنم. بله. و من واقعا بعد مهاجرت اینو فهمیدم، فهمیدم که چقدر خلاف جهت آپشنا کردم و چقدر عجیب بوده کارم. واقعا قبلش فکر میکردم یه کار خیلی عادی که دارم انجام.
ولی حالا در مورد زندان یه چیزی بگم. خب من با اون هیچ وقت نیومد ملاقاتم دیگه، طبیعی بود. ماما اینا می وحید اومد. مامانم گاهی من ملاقاتی اصلی وحید بود و وقتی وحید حکمش اجرا شد واقعا زندانی بی ملاقاتی شدم. به خاطر همین وحید هم همیشه مهمترین آدم زندگی منه. وقتی که حکمش اجرا شد من واقعا برام شد زندان تو زندان، چون خب همه چیز رو در واقع اوین بود و این تانم. آره 350 ولی اینجوری نبود، چون مثلا خانم نسرین جوادی و برادرشون جفتشون زندان بودن، به هم ملاقات اینجوری میدادن که مثلا یه تایمی نگه. شما آره. اینجوری نداشتین امکانو؟ چرا ماهی یک بار به همون ملاقات اصطلاحش بند به بنده. بله. آره بعد دیگه خب اون موقع زیاد بودم، مثلا زن و شوهرها یا پدر و دختر، مادر و پسر، این چیز بودن، یعنی توی زندان بودن که این مدلی باشن، فقط زن و شوهر نبودن. ولی آره یه سالونی تو دادستانی بود بهش مثلا ملاقات بند به بند که دیگه مامورا بودن، یه سری مامورا اونجا بودن و می اومدی و با هم دیگه میشستی و صحبت میکردی و آره باز حالا حداقل همون خوب بوده. از هیچی بهتر بوده. آره بعد آره خیلی تجربه عجیبی هم بود. بعد آره نمیاد. بعد چیزی که برای من جالب این رواداری و این احساسی که میگیر، مثلا خب بعضی از این همبندی های من خب پدراشون میمدن ملاقاتشون، با پدراشون ارتباط نزدیک داشتن، مثلا پدراشون میمدن بهشون مشورت میدادن یا یه همچین چیزی. و من همه یادمه که بچه ها وقتی پدراشون میمدن ملاقاتشون، میخوام بگم چقدر این قلبا به هم نزدیک میشه. مثلا دوست نداشتن، مثلا از اون پرسن کیا بودن و فلان و اینا، مثلا اومدن ملاقاتشون دوست نداشتن بگم بابامون بود. احساس میکردن خب مثلا اگه بگیم بابای ما داره میاد، مهدی الان 3 سال اینجاست، باباش نیومده، حالا شاید مثلا دلش بگیره بشکنه. واقعا یه چیزایی، یه احساسایی تو زندان شکل میگیره که آدم متعجب میشه از اون همه، این که هوای همدیگه رو داری، حتی در حد این که نگی بابای من اومده. یه چیز دیگه هم که برای من جالب بود، ما دو الف بودیم، من انفرادی بودم، آتنا دائمی هم انفرادی بود. بعد اومده بودم ملاقات آتنا، ما سلولامون بغل هم دیگه بود، با هم حرف میزدین دیوار به دیواری یا نه؟ نه دو الف نمیشه، دیویستونو یه داره امکانش چیز تره، ولی دو الف خیلی امنیتی تر ساخته شده، اصلا مدلش خیلی مدل عجیب غریبیه. بعد میدونست، یعنی هنوزم کامل نمیدونستم، بعدا فهمیدم که اون آتنا بوده. بعد نگهبان اومد در رو زد و منم تقریبا مثلا 2 ماه اینطورا بود که انفرادی بودم، خیلی هم داشت سخت میگذشت. بعد اومد در رو وا کرد و گفتش که پاشو ملاقات داری. بعد من تو اومدم برای جورابمو بپوشم و فلان اینا، گفتش که پدر مادرت اومدن، بیچاره ها رو اینقدر حرص نده فلان. من خیلی لحظه فلان رو گفتم که پدر مادر من اومدن، گفتش که آره پاشو دیگه. حالا من از اون لحظه تا خودم رو بپوشم، اون چشمنده رو بردارم بذارم، چی شد یه خب این همه سال، من مثلا چند سال باید شد چی رفتم. و تو دو اله یه اتاقی هستش که بازجو میاد میشینه، دوتا بازجو میاد میشینن و ملاقات زیاد، یعنی مدلش با ملاقات 209 در رو باز کردم، یه خانم آقایی رو دیدم که با هر نجان از جا بلند شدن، مام بابای آتنا بودن نگو. بعد بازجوی آتنا بود دیگه، تا من دید فهمید و شاکی شد که بفرید شدنش رو چرا آوردید اینجا، چرا فلان و اینه آتنا داری. خلاصه من اومدم من آوردم تو سلولم و بعد رفتن آتنا رو سلو صدا کرده. من از اونجا فهمیدم که آره، من فهمیدم که آتنا کنارم و آتنا رفت و پدر مادرش براش تعریف کرده بودن که یه دختری آوردنش، این شکلی بود، این شکلی بود و فلان. و منم اومدم تو اتاق و واقعا خیلی ذهنم مشغول بود دیگه، آدم الان نمیخوام احساساتی بشم، ولی خودم خیلی بله فکر میکنه به چه چیزایی که
از دست میدی، چه چیزایی رو میتونی به دست بیاری یا هر چیزی شبیه. آخرش باعث شده که من احساساتی بشم به گفتن. آره، بعد یه چند روز بعدش آتنا رو آوردم توی سلول من و دیگه اونجا آتنا هست دادم. آتنا گواره من اون شبی که اون روزی که برده بودن اینا رو مامان رو بعد دیدم که فکر میکردم این بیچاره ها چقدر بزرگ و یه دفعه پاش شدن. حالا دیدم یه سیبیلی دیگه ایه، چون انقدر صورت هم سیبیل پاش. حالا به عنوان قسمت آخرش بخوام یه چیزی ازت بپرسم، اینکه همه ای چیزایی که تعریف کردیم پر فراز و فرود بود دیگه، یعنی از لحظه ای که مثلا تعریف میکنین که منو بازداشت کردم، بعد همه امیدم و عشقم این بوده که مثلا وحید بیاد ملاقاتم، بعد وحیدم گرفتن، خب دوباره میای پایین، خب همین حالا مثلا به یه ملاقات بند به بند امیدواریم، بعد دوباره اومدیم بیرون این اتفاق افتاده، بعد مثلا تو بند همچین چیزایی رو تجربه کردیم، یه روز خوبی. آدم احساس میکنه این به قول مثلا این بالا و پایینا خیلی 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 تو تک تک لحظه های زندگی اتفاق میفته، برای کسایی که خب یه کنش اجتماعی سیاسی رو تجربه میکنن پررنگ ترش. این روزا چقدر این بالا و پایینا رو تجربه میکنی دیگه؟ بالاخره در یک کشور امن و آزاد داری زندگی میکنی، اما همون ایرانی که میگی چون خیلی گشتیش و خیلی لمسش کردی، خیلی بهش عاشقانه نگاه میکنی، همون کشور هر روز ازش یه خبری میشنوی که چقدر حال بد کنه. چقدر اینا الان تحت تاثیرات قرار میده و به ویژه اخبار زندان، یعنی چقدر لای زندگی شخصیته؟ زندان خیلی لای زندگی شخصی، میدونم خیلی میدونم زیاد، خیلی زیاد. تمرین کردم، تراپی رفتم سالها که کمتر و کمتر بشه، ولی نمیشه. یعنی من هنوز هم وقتی که چند تا تخم مرغ نیم رو کنار هم دیگه ببینم ممکنه یاد اون روز بیفتم که با بچه ها نیم بخوردم. چیزایی که بچه ها دوست دارن، مخصوصا کسایی که الان زندان هستن، تو ذهنم تداعی بشه. یا مثلا چند روز پیش من یه یادداشتی رو داشتم میخوندم در مورد فمینیستایی که توی لاکان هستن که ایران وایرم یه گزارش مفصل در موردشون کار کرده بود. اینکه بچه ها هفتاشون گربه دارن و این گربه ها رو خواستن بدن به کسایی یا نگهشون دارن و فلان و اینا. من یادداشت رو خوندم شب که خوابیدم. من خودم سگ دارم، الان یک سال خورده ایه. شب تو زندان بودم، تو اوین بودم تو خواب و داشتم فقط به این فکر میکردم که کاش که یکی از سگم مواظبت کنه، مثلا نگران سگم بودم. یعنی برای تو همه چیز دیگه میشه بخشی از شبانه روزت. اخبار زندان دیگه فقط خبر نیست. مثلا من وقتی که میشنوم که از 68 تا زندانی 50 تاشون رفتن تحصن کردن، به این فکر میکنم که چه تنشی تو بند شکل گرفته به وقتی 50 نفر رفتن و 18 نفری که نخواستن بره. بعد میگن که به 20 نفرشون ملاقات دادیم، به مثلا 40 نفر ملاقات ندادیم. بعد میگن که اون 20 نفر الان چه حالی دارن، میخوان که بچه هاشون و خانوادهشون رو ببینن، ولی دوست هم دارن کنار اینا باشن، ولی نمیخوان دیگه بیشتر از این تقوم بدن. حداقل تو زندان یه ملاقات تلفنشون رو داشته باشن. میدونی خبرهای زندان برای ما دیگه فقط خبر نیست، اون لحظه هست، اون حالیه که بچه ها اونجا دارن. و اینکه عددها هم حتی این تعداد نگاه کن، خب کلشون چند نفرن الان این تعداد تحصن کردن، اونای دیگه چی شدن؟ الان حبس و حبس نشه، الان اگه تلفن همشون رو قطع بکنن، اونایی هم که حتی نرفتن تو درستان شرکت بکنن میگن ما که نرفتیم تو درستان شرکت کنیم چرا تلفن ما رو قطع کرد. یعنی اینقدر این پس و پشت داره، اینقدر اتفاقای دیگه داره که کنارش میفته و اینقدر فشار تو اون زندان بانا و این تصمیم هایی که میگیره سیستم امنیتی اینقدر دقیق و هوشمندانه است، فقط برای اینکه زندانی رو تا حد امکان تحت فشار قرار بده. یعنی فکر نمی‌کنه سیستم امنیتی، خب من زندان الان این آدم خانم یا آقای آ رو ب رو بردم زندان، دیگه ولش کنم حبسش رو بکشه.
هر کاری میکنه پدرش رو در بیاره، هر کاری میکنه که از زندگی ساقطش بکنه. یه روز میره سراغ شوهرش، یه روز میره سراغ زنه اون، یه روز میگه بچه های تو ممنوع خروج کردم، یه روز میگه ملاقات میدم، یه روز میگه نمیدم، یه روز به بقیه ملاقات میده به این نمیده، یه روز به این میده به بقیه نمیده. یعنی اینقدر تنش هست توی اون فضا که فقط واقعا شاید فقط یه بار بشین در مورد تنش هایی که توی بند هست حرف بزنی، که آدما بدونن که وقتی کسی میره زندان فقط این نیستش که تو زندان، هزار و یک جور اتفاق رو توی زندان داره مدیریت میکنه، و البته که از اون مهمتر وقتی آزاد میشی هزار و یک جور چیز رو خارج از زندان باید مدیریت بکنی، اون اتفاقایی که واسه خانوادت افتاده، واسه بچه هات افتاده، و ممکنه که کسی نوه دار شده باشه، بچهش ازدواج کرده باشه، متارکه کرده باشه تو این مدت، و اینقدر اتفاقهایی که یه سرش اغلب برمیگرده به نهاد امنیتی ها. دان بعد اون وقت متوجه میشه که واقعا وقتی که میگن که فلانی یه حکم گرفت 2 سال زندان، وقتی که خبر آزادیشو میبینی با خودت نمیگی که اه چقدر زود این 2 سال گذشت، میدونی که تمام این 2 سال چجور هر روز داشته اونجا تلاش میکرده برای زندگی کردن، خانوادهش چه تلاشی داشتن میکردن و با چه چیزهایی داشته دست و پنجه نرم میکرد. به قول آقا مهدی محمودیان میگفتش که یه روزش هم زیاده، یعنی اصلا به این نیستش که بگی خب حالا من خیلی تجربه دارم، چند دفعه رفتم زندان، حالا چند ماه کمه و اینها. به عنوان دیگه آخرین سوال قول میدم که بیشتر وقتت نگیرم، اینه که چقدر امیدواری از این جنس داری که مثلا، یعنی از این خوابا، حالا میتونه اصلا به شکل رویا هم نباشه، میتونه تو ذهنت باشه، یعنی حتما در عالم خواب اتفاق نیفته، مثلا روزی با خانم نسرین ستوده و نرگس محمدی و بهاره و پخشان و شریفه و کلی آدم دیگه جشن آزادی بگیریم، چقدر امیدواری به این روزا؟ یعنی میبینی یا اینکه فکر میکنی هنوز انقدر نمیتونی خوشبین باشی؟ صادقانه بخوام بهت بگم بدون این رویا نمیتونم زندگی کنم، یعنی بس میدونم همش که باهاش، همش درگیر. بعضی آره بعضی موقع میدونم ممکنه که به نظر آدم احمقانه بیاد یا اینکه، ولی حتی اگه سراب هم باشه من مجبورم که باش زندگی کنم. باش زندگی کنم، یعنی ضمن اینکه اصلا هیچ کس هم هیچی نمیتونه بهم بگه نمیده. سراب قطعیه خب، و هیچ کس هم نمیتونه در مورد قطعی وجودش بگه. امیدوار میتونیم باشیم و دیگه این حق رو کسی نمیتونه از ما بگیره که. دقیقا آره میگم نمیدونم رویاست آرزوی سراب هر چیزی که هستش، ولی بخشی از زندگی منه، یعنی اصلا نمیتونم بدون اون نمیتونم به زندگی فکر کنم، همه چیز به این برام برمیگرده که قرار این اتفاق بیفته. فقط میتونیم امیدوار باشیم. خیلی ازت ممنونم. به شدت به نظرم گفتگو خوبی بود. از جهت اینکه خودم لذت عزیزم بردم، اون قسمت فنی و تکنیکی و اینکه چقدر یه جایی طولانی حرف زدم یا وسط حرفت پریدم و اینها رو عذرخواهم، ولی اونو مخاطب بگه. خودم از جهت لذتی که بردم اینکه خیلی گفتگو دلنشینی بود. خیلی ممنونم. قربونت برم، منم خیلی واقعا برام دلنشین بود، خیلی لذت بردم با اینکه همه تلاش تو کردی، ولی من تونستم خیلی احساساتی نشم، از خودم راضیم. آره امیدوارم که گفتگوی خوبی باشه، و حالا هر کدوم از این قسمت های مختلف اگر کسی سوالی چیزی داشت حتما توی کامنت ها یا هر جایی از ایران وایر پیامی بذاره، قطعا من سعی میکنم که جوابم. اتفاقا ما همیشه به مخاطبمون میگیم که تو کامنت های شبکه های اجتماعی اگه شما هم تجربه دیگه، یعنی مثلا یه جایی در مورد بهداشت در زندان صحبت میکنیم، خب تجربه من محدود به اوینه، مهمونی هم که دارم مثلا از یه زندان دیگه نهایتا میتونه بگه، میگیم اگه شما هم تجربه دارید از زندان دیگه تو کامنت ها شریک بشید که بتونه حجم داده ها گسترده تر بشه. و این چیزی هم که شما گفتی خیلی خوبه، راجع به هر بخشی از صحبت های مهدی خانم گلرو نکته ای بود تو کامنت ها بپرسید و همین من خودم ببینم براشون میفرستم که حتما جواب بدن. بازم ممنونم ازت. به وحید جان همسر محترم هم خیلی سلام برسونید. مرسی ارادتمند. خوب باشید. قربونتون. به امید دیدار. مرسی.